آیا تاکنون برایتان پیش آمده که ذهنتان بارها و بارها یک اتفاق را مرور کند؟ گویی در زندانی گرفتار شده اید که کلیدش در دستان افکار خودتان است. شاید نام آن را نشنیده باشید، اما این همان نشخوار فکری است. ذهن پیوسته شما را به گذشته میبرد یا نگران آینده میکند و انگار نمیتوانید آن را متوقف کنید. ما برای شما 5 تکنیک برای رهایی از این چرخه ذهنی آزاردهنده آماده کرده ایم. همراه ما باشید. به جای تمرکز بر افکار خود، تصور کنید دوست نزدیکتان این افکار را دارد. از دیدگاه فرد دیگری به این افکار نگاه کنید و سعی کنید به خودتان مشاوره بدهید. این تکنیک باعث فاصله گیری شناختی می شود و قدرت شما در تحلیل منطقی را افزایش می دهد. تحقیقات نشان داده‌اند که دیدن افکار از زاویه دید شخص ثالث، شدت احساسات منفی مرتبط با آنها را کاهش و توانایی حل مسئله را افزایش می دهد. این تکنیک بر اساس مفهوم درونی سازی و بازتاب خود در روانکاوی عمل می کند. فروید معتقد بود که ذهن ناهوشیار به طور مداوم به دنبال بازنمایی احساسات سرکوب شده است. وقتی از دیدگاه فرد دیگری به افکار خود نگاه می کنید، عملاً به ناظر درونی خود اجازه می دهید که بین ناخودآگاه و خودآگاه پل بزند و بار هیجانی این افکار را کاهش بدهد. برای قطع کردن چرخه افکار از حسهای بدن استفاده کنید تا به لحظه حال برگردید. یک شی با بافت خاص مثل یک سنگ یا پارچه را لمس کنید و با دقت جزئیات آن را حس کنید. یک بوی خاص مثل اسانس یا قهوه را عمیقاً استشمام کنید. یک صدای آرام بخش را گوش دهید مثل صدای طبیعت یا موسیقی بدون کلام. این روش با بهره‌گیری از سیستم عصبی پاراسمپاتیک بدن را به حالت آرامش باز می‌گرداند. تمرکز بر حس‌ها باعث می‌شود که مغز از حالت واکنش به تهدید به حالت استراحت و هضم منتقل شود و چرخه افکار منفی شکسته شود. از منظر روانکاوی توجه به حس‌ها می‌تواند شما را به اینجا و اکنون متصل کند و مانع از فرو رفتن در خاطرات سرکوب شده یا نگرانی‌های آینده شود. به باور وینیکات، تجربه حس‌ها می‌تواند به فرد احساس بودن واقعی بدهد که برای بازسازی پیوند میان ذهن و بدن ضروری است. یک تصویر ذهنی از مکانی که برای شما آرامش بخش است ایجاد کنید، مثلا یک ساحل یا یک جنگل. چشمهایتان را ببندید و خودتان را در آنجا تصور کنید. جزئیاتی مثل رنگ، صدا و حس محیط را به طور واضح در ذهن بازسازی کنید. این تکنیک برای بازآرایی مسیرهای ذهنی استفاده می شود و باعث توقف نشخوار می شود. تصور کردن مکانهای آرامش بخش فعالیت نواحی پیشانی مغز را که مسئول استرس و تصمیم گیری هستند کاهش می دهد. این تکنیک همچنین شبکه پیش‌فرض ذهن را که با نشخوار فکری مرتبط است غیر فعال می کند. روانکاوان معتقدند که ایجاد تصاویر مثبت می‌تواند به بازسازی فضای امن درونی کمک کند. فضایی که در کودکی ممکن است از دست رفته یا دچار اختلال شده باشد. این بازسازی نمادین به کاهش اضطراب وجودی کمک می‌کند. زمانی که افکار مکرر به ذهن شما هجوم می‌آورند، بدن خود را به حرکت درآورید. این حرکت می‌تواند شامل تکان دادن دست‌ها، ضربه زدن به زمین با پاها یا انجام یک حرکت تکراری مثل دویدن در جا باشد. این روش که در رواندرمانی‌های حسی حرکتی انجام می‌شود، می‌تواند چرخه ذهنی را با استفاده از تخلیه انرژی جسمانی قطع کند. حرکت فیزیکی باعث آزادسازی هورمون‌های استرس‌زا مانند کورتیزول می‌شود و سطح سروتونین را افزایش می‌دهد. این تکنیک بر پایه نظریه بدن محوری بنا شده و ثابت شده است که ارتباط قوی میان تخلیه جسمانی و آرامش ذهنی وجود دارد. در نظریه فروید، انرژی روانی در بدن جریان دارد و اگر به درستی تخلیه نشود، به شکل اضطراب یا نشخوار فکری باز می‌گردد. حرکت فیزیکی نوعی تخلیه نمادین است که به شما اجازه می‌دهد این انرژی را از ذهن به بدن منتقل کرده و از تکرار آن در ناخودآگاه جلوگیری کنید. هر روز یک بازه زمانی 15 دقیقه‌ای را برای نگرانی تعیین کنید.
وقتی افکار مزاحم در طول روز به سراغ شما میآیند، به خودتان بگویید الان زمانش نیست. در زمان نگرانی به آن فکر می‌کنم. در زمان تعیین شده فقط به آن نگرانی‌ها بپردازید و پس از اتمام زمان فعالیت دیگری انجام دهید. تحقیقات نشان دادند که این تکنیک می‌تواند به مدیریت بهتر استرس و کاهش شدت نشخوار فکری کمک کند. مطالعات نشان دادند که اختصاص زمان مشخص برای نگرانی، فعالیت مداوم آمیگدال یا مرکز پردازش احساسات در مغز را کاهش می‌دهد و ذهن را آموزش می‌دهد که نگرانی‌ها را به زمان مناسب‌تری موکول کند. این روش به شما اجازه می‌دهد که به جای فرار از نگرانی‌ها با آنها مواجه شوید، اما در زمان و مکان مشخص. یونگ معتقد بود که مواجهه آگاهانه با سایه‌ها از قدرت آنها در کنترل ذهن می‌کاهد. با زمانبندی نگرانی، ناخودآگاه به تدریج می‌آموزد که به جای غافلگیر کردن شما در زمان و مکان مشخص ظاهر شود. این نکات روانکاوی نشان می‌دهند که هر تکنیک نه تنها به سطح آگاهانه ذهن کمک می‌کند، بلکه به بازسازی الگوهای عمیق روانی نیز منجر می‌شود و به شما امکان می‌دهد که ارتباطی سالم‌تر با افکار و احساسات خود برقرار کنید. ذهن ما شبیه یک اتاق شلوغ است، پر از صداهایی که گاهی اجازه نمی‌دهند آرامش را تجربه کنید. اما فراموش نکن تو این قدرت رو داری که این صداها را مدیریت کنی و دوباره کنترل زندگیت را به دست بگیری. هر قدم کوچکی که برای آرامش ذهن خود برداری، تو را به زندگی شادتر و آزادتر نزدیک می‌کند. این تکنیک ها تنها ابزارهایی هستند که مسیر را نشان می‌دهند، اما آنچه اهمیت دارد، تصمیم و اراده توست.